الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین و اصحابه اجمعین. با نام و یاد خدا. سلام بر شما، ظهر شما به خیر. امیدوارم تا این ساعت شعر فارسی، سبک خراسانی، عراقی، هندی و بازگشت که این دوره الان خدمت شما سبک‌های نثر فارسی رو میگوییم. نثر که بعد میگن نثار، میگه جونمون نثار کردم، قربون یار کردم. نثار کردن یعنی پاشیدن. دیدید که در هندوستان رسمه وقتی مهمان میاد این گل میریزن روی سر اون، میگوین نثار. روی سر عروس گل میریزن، پول میریزن، به این میگن نثار کردن. اون وقت در ادبیات به معنی نظم یعنی دانه دانه دانه، مثل تسبیح، مثل گردنبند میشود نظم، دانه دانه دانه. اما نثر یعنی پراکنده، پخش شده. این فرقه که اینجا حالا سخنی که غیر منظوم است. حالا ما میخوایم بگیم سبک فارسی، سبک نثر فارسی کدام است. شما الحمدلله فوق لیسانس، اگر اونجا بعضی ها منو نمیبینن میتونن جاشون رو عوض کنن. You can change your place and you can place better. اگه میخوای بخوابید اشکال نداره، همونجا بشینید. اوکی، نو پرابلم، هرچون شما راحتید، اشکال نداره. ضمناً به دوستانی که در ایران یا در عمان یا در دهلی به جمع ما پیوستند سلام میکنیم، خوش آمدید. الان اینجا ساعت 12:20 به وقت هندوستانه و ما کلاس دوم رو شروع میکنیم امروز درباره سبک نثر فارسی. ببینید میگیم نثر. خب نثر ما یا ساده هست یا مرسل یا ساده. ببینید ساده یعنی خیلی مسجع، تکلف هیچ نیست، خیلی ساده است. و این نمونه قدیمی ترین نثرهای فارسی به ساده نوشته شده، مربوط به قرن سوم، چهارم، مثل تاریخ طبری، مثل تاریخ بلعمی، سیاستنامه، قابوسنامه، سفرنامه ناصر خسرو. اینها خیلی ساده است و شما که میخوانی امروز میفهمند. یعنی نثر فارسی بعد از 1000 سال ما میخوانیم و میفهمیم و این خیلی مهم است. 1000 سال ادبیات ما هنوز ارتباط برقرار است. در خیلی زبانها اصلا عوض شده. مثلا تاریخ ادبیات انگلیسی ادوارد براون 100 سال پیش نوشته شده. 100 years ago. But today you cannot understand very good. خیلی خوب نمیتونید بفهمید چون کهنه شده. ولی ادبیات فارسی هرچه کهنه میشود قشنگتر میشود، زیباتر میشود. خب اینجا شما نگاه میکنید تاریخ بلعمی، تاریخ بیهقی، سفرنامه ناصر خسرو. خب خیلی قشنگ. مثلا تاریخ بیهقی میگوید بارانکی خرد خرد میبارید و زمین ترگونه میکرد. خیلی قشنگ، یعنی باران میآمد و زمین تر میشد. 1000 سال پیش، یعنی حدود سال 444. الان چنده؟ 1445 فکر میکنم، 6. هنوز ما میفهمیم. سفرنامه ناصر خسرو قبادیانی مرزی، سیاستنامه خواجه نصیر طوسی، قابوسنامه عنصر المعالی کیکاووس ابن قاووس ابن بشتگیر زیاری. خیلی قشنگ. 50 باب به پسرش گیلانشاه نصیحت میکنه. او پسر این کار کن، اینطور مهمان نوازی کن، این چنین باش. خیلی خوب ما میفهمیم. اینو میگن نثر مرسل، راحته. کیمیای سعادت امام محمد غزالی سال 450 به دنیا آمد، 505 از دنیا رفت. Only 55
His old was only 51. خیلی کتاب های مهم، احیا علوم دین، کیمیای سعادت و چه کتاب های مثل آثار عین الغزات همدانی، تمهیدات و شکف الغریب و غیره، خیلی ساده و قابل فهم. پس نثر ساده ببینید دیگه خیلی تکلف و صنعت و آیات و احادیث و کنایات و استعارات نیست، خیلی ساده و راحت می نویسید و متوجه می شود. و این میگن که کامپیوتر ما مشکل داره، لپتاپ چیکار کنم؟ ما خودمون هم مشکل داریم، پیر شدیم دیگه. خب بنابراین از اینها دور هست و خیلی ها مهم نیست برای شما میگیم. خب دور اول نصر ببینید، نصر مرسل قرن چهارم و قرن پنجم. قرن چهارم مثلا زمان رودکی یا زمان تاریخ بلعمی و سده پنجم مثل سفرنامه ناصر خسرو، مثل کیمیای سعادت. چی؟ بله هم کیمیا هم تا کیمیای سعادت اول سده ششم نوشته شده. سده یا قرن، ها میدونید که قرن یعنی سده، 100 سال. خب در این نوشته ها پس ما میتونیم ببینیم. حالا اما نصر دو، نثر مسجع. نثر مسجع کبوتر میدونی چه؟ یک کبوتر معلومه؟ این صدا میکنه. نثر مسجع میگن همینطور مثل آواز کبوتره. شما مثلا من عرض شود که اگر بر هوا پری مگسی باشی، اگر بر آب روی خسی باشی، دل به دستا تا کسی باشی. همه کس را عقل خود به کمال نماید و فرزند خود به جمال. تمام. اینو میگن نثر مسجع. اون وقت در شعر هم گاهی مسجع هست. حالا سجع، ببینید حالا اینجاست. این انواعی سجع در نثر مانند قافیه است در شعر. این رو خواندید، استادها به شما گفتن. ببینید عبارتها قرینه. هر که نانش نخورند نامش نبرند، نخورند نبرند. همه کس را عقل خود به کمال نمایند، به فرزند خود به جمال. جمال کمال. اینو میگن سجع. قافیه مثل قافیه‌ای که در شعر هست. دوش دیدم که ملائک در میخانه زدند، گل آدم بسرشتند و به پیمانه زدند. میخانه پیمانه. به جمال. جمال کمال. بنابراین این سجع متوازی از همه قشنگتر است. اگر بر باشی، اگر بر هوا پری مگسی باشی، مثل قافیه اشعار و اینطور آیات توی شعر خودش یا نثر خودش، نثر مسجع فراوان است. این رو باعث همینه که خیلی زیبا می شود. نمونه اینجا مناجات نامه یا مناجات های خواجه عبدالله انصاری، مسالک و سالک شود اشتباه نکنم، کلیله و دمنه کمتر، کلیله و دمنه نرد. کلیله و دمنه اصلش چیه؟ یه اوریژنال گیاهه؟ پانچاتانترا. 1500 سال پیش یا 1600 سال پیش برزویه طبیب از هندی translated to فارسی. بعد ابن مقوه ترجمه کرد به عربی. بعد نصرالله منشی در قرن پنجم ترجمه کرد به فارسی با آیه، با حدیث، به زیبایی به نام کلیله و دمنه. دیگه اون پنچاتنترا نیست، ولی این آغاز همکاری های علمی ایران و هند، همکاری ادبی between ایران and India. خب ببینید اینجا عبارات ذیل از مقدمه کنز السالکین خواجه عبدالله انصاری. عقل گفت
گشاینده در فهمم. ببینید گشاینده، زداینده، اینجا رنگ ون. عقل گفت گشاینده در فهمم، زداینده رنگ وهمم. وهم و فهم خیلی این متوازیه. پابسته تکلیفاتم، شایسته تشریفاتم. تکلیف، تشریف، متوازی، سجع متوازی. گلزار خردمندانم، افزار هنرمندانم. خردمند، هنرمند، سجع متوازی. این زیباترین، قشنگترین جمله آهنگین نثر مسجع. عشق گفت، خب عقل دیروز راجع به عشق گفتیم. یه عقل گفت، میگه در عقل در ولایت عشق، عقل در ولایت عشق چنان شده است که فرمان حاکم معزول. یه پادشاه تمام شد، رفت، هرچی فرمان بنویسه کسی اجرا نمیکنه. در ولایت عشق هم حرف عقل جایی ندارد. عقل میگه که چنین کن چنین کن، میگه برو، من عشقم، من نمیفهمم تو چی میگی. عقل و عشق اصلا جدا همن. خب عشق چی گفت؟ عقل گفت گشاینده در فهمم. عشق گفت دیوانه جرعه ذوقم، برآورنده شوقم. ما اینو کار داریم، ذوق، شوق، سجع متوازی، وزنش و این حرف آخر ذوق و شوق. این هم با ما کار داریم. ذوق و شوق عرض شود که حرف آخر قاف است، اون میم زایده یعنی شناسه است. زلف محبت، محبت نه، محبت مصدر میمیه. محبت یحبو، میدونید که اصلا اساس عالم، سنگ بنای عالم عشق است و معرفت. حدیث قدسی میدانید، کنتو کنزن مخفیا، عربی میفهمن کمی کنتو، شما مولاناها میفهمن دیگه. کنتو کنزن مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق لکی اعرف. خداوند میفرماد من گنج مخفی بودم، میخواستم که شناخته بشوم. فخلقت الخلق لکی اعرف، پس خلق را آفریدم که مرا بشناسد. یک معرفت، یکی عشق. احببتو یعنی دوست داشتم. میدونید که عشق در قرآن نیامده، کلمه عشق نیست، فقط حب هست. خب در اینجا میبینیم خب عشق چه میگوید؟ عشق میگوید دیوانه جرعه ذوقم، برآورنده شوقم، زلف محبت را شانه ام و زرع مودت را دانه ام. شانه و دانه، زرع کشت، یعنی اون کشتزار عشق، مودت دوستی، حب، عشق. من دانه عرض شود کشتزار هستم، کشتزاری که عشق میکارن. آنجا که عشق میکارن من دانه عشقم. خیلی این چی گفته؟ عشق گفته من در کشتزار عاشقی من دانه ام. یعنی هر جا عاشقی هست، هر جا عاشق هست، هر جا معشوق هست، آنجا عشق اساس است. خب این نمونه ها رو دیدید، نمونه های زیبای نثر مسجع در آثار خواجه عبدالله انصاری، کتاب های نظیر تفسیر کشف الاسرار میبودی. کشف الاسرار هم حدود 950 سال 950 years ago نوشته شده. 10 جلد هست. کشف الاسرار خواجه رشیدالدین میبودی، همشهری ما هست، یزدی هست، خیلی معروفه. خب و که سال 520 اوایل سده ششم، اسرار توحید فی مقامات الشیخ ابو سعید ابوالخیر که محمد ابن منور نوشته درباره پدر بزرگش یعنی جدش. خب از کلیله و دمنه بهرامشاهی که از نصرالله منشیه، تذکرة الاولیای عطار نیشابوری که نزدیک به 100 نفر یعنی بیش از 90 نفر عارف رو در اونجا
ذکر کرده خیلی زیبا هست در خصوص عارفان نخستی مثل رابعه عدویه، مثل ابو سعید اهل‌الخیر، مثل ابوالحسن خرقانی، خیلی زیبا هست. یکم مشکله برای شما تذکرة الاولیا عطار نیشابوری سده ششم که به سال 617 هجری توسط یک مغول کشته شد. گلستان سعدی که دیگه همه میدانید، منت خدای را عز و جل که طاعتش موجب قربت است و به شکر اندرش مزید نعمت. قربت نعمت. هر نفس که فرو می رود ممد حیات است و چون بر می آید مفرح ذات. حیات ذات. پس در هر نفسی دو نعمت است و بر هر نعمت شکری واجب. از دست و زبان که برآید که از عهده شکرش بدرآید، بنده همان به که ز تقصیر خویش عذر به درگاه خدای آورد، ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که به جای آورد. یا ملائکتی قد استحییت من عبدی. خیلی قشنگه خدا وقتی آدم مؤمن میمیره، میفهمید؟ مؤمن دای میمیره، خداوند به فرشتگان میفرماید یا ملائکتی، او فرشتگان من، او مای آنجل، ای فرشتگان من، سلام منو به او برسانید. یا ملائکتی قد استحییت من عبدی و لیس له غیری. ای مای آنجل، ای فرشتگان من خجالت میکشم از این بنده خوب. من کاری برای او نکردم و او فقط برای من زندگی کرد. He or she lied only for me. خداوند میفرماید من خجالت میکشم. قد استحییت من عبدی لیس له غیری. فقط منو داشت. تو دنیای خدا عادت کنید فقط او. بله. خب میبینید از کتاب‌هایی که یاد شده گلستان سعدی از ویژگی خاصی برخورداره و شیوه‌های مختلط نثر مرسل هست، داستان‌های کوتاه زیبا و نثر موزون است، مسجع است و تقریباً بعضی‌ها سامبادیت دیباچه گلستان نثر فنی است، ولی خیلی فنی نیست. دیدید من خواندم منت خدا را، خیلی مشکل نیست. در آن ساعت که ما را وقت خش بود ز هجرت 656 656 after هجرت. خب این گلستان رو نوشته و از لحاظ زیبایی و روانی در بلاغت بی‌نظیر است. واقعا ما اگر میخواید بنویسید خیلی گلستان بخوانید، خیلی زیباست، لذت میبرید. و بعد از سعدی خیلی تقلید کردن، کسانی آمدن هیچ کس دیگر نتوانست مثل گلستان بنویسد، کما اینکه هیچ کس مثل قرآن نتوانست بنویسد. قرآن یه چیزیست بلا تشبیه. گلستان سعدی هم مثل خیلی بهارستان جامی نوشت. عبدالرحمن جامی کتابی دارد به نام بهارستان، خواسته مثل گلستان بنویسد اما نشد. معین الدین جوینی نگارستان را نوشت، نمی شود. مجد خافی روضه خلد را نوشت، نه نمی شود. قاآنی شیرازی پریشان را نوشت، نمی شود. قائم مقام فراهانی منشآت را نوشت، اما هیچ کدام گلستان سعدی نمی شود. میگوید ارشد که دیروز دوستی نامه‌ای برای من آورد، ارشد که مهر از سر نامه برگرفتم گویی که سر گلابدان است. میدونید خیلی قشنگی ها. یکی از بزرگان قائم مقام فراهانی نامه‌ای نوشته، بعد نامه‌ای رسیده، میگه دیروز نامه‌ای از محبوبم رسید. قدیما مهر میکردن در نامه، استامپ میزدن. میگه مهر از سر نامه برگرفتم. این I opened the letter. Oh, I think this is گلابدان. مهر از سر نامه برگرفتم گویی که سر گلابدان است. یعنی تو که نوشته بودی، بوی تو، بوی قلم تو، بوی دست تو توی نامه بود.
when I opened the letter چیکار کردم؟ استشمام کردم بوی تو را، مهر از سر نامه برگرفتم، بویی که سر گلابدان است. بعد میگه اینجا شهر تبریز است که البته تبخیز است به جای تبریز تبخیز. خیلی قشنگ کار کرده، نامه های یا منشئات قائم مقام فراهانی. خب یه نسلی داریم بینابین، این به امروز میگن بینامتنیت. بینابین یعنی بیارم بالاتر که قشنگ بیاد، این بینابین در زمان و دمنه نصرالله منشی بینابین است، نه مرسل است نه متکلف نه مسجل، یه چیزی بین اینها، میگن نصر بینابین. بهترینش کلیل و دمنه یا تاریخ بیهقی. تاریخ بیهقی هم بعضی گفتن که گاهی مرسل است، گاهی پیچیده می شود و ما چیز و گویند مادر حسنک وزیر، حتما خواندید داستان حسنک وزیر، گویند مادر حسنک زنی بود سخت جگرآور، یعنی خیلی زن قوی بود. و اینها وقتی می نویسه و مادر حسنک را آوردند و گفت وقت آن نرسیده است که این سوار را از زین فروداری. میفهمید؟ لطفا دقت کن ببین میفهمی، من آرام میگم. مادر حسنک وزیر، حسنک وزیر مادر حسنک رو به دار کشیدن، آویزان کردن، اعدام کردن با دار. بعد از مدتی گفتند او را از آنجا عبور بدهید، عبور کنن، نگاه کنه و ناراحت بشه. مادر حسنک آمد نگاه کرد، گریه نکرد، هیچ نگفت، فقط گفت وقت آن نرسیده است که این سوار را از زین فروداری. بزرگا، این نصر بیهقیه، بزرگا مردا که این پسرم بود که پادشاهی چون محمود این جهان بدو داد و مسعود آن جهان. یعنی در زمان سلطان محمود وزیر بود، در زمان مسعود را کشتن. حالا کجاست؟ به چوب دار. میگه این سوار از زین بیاورید پایین. خیلی قشنگ و گویند مادر حسنک زنی بود سخت جگرآور. منظور این که نسل بینابین هست. این نمونه هایی که ما داریم از نسل بینابین. اما خب اینجا ببینید لغات عربی هم داره، نظم دارد، نثر دارد، شعر دارد، همه اینا رو ما داریم. خب میرسیم به نثر مصنوع یا فنی. این دشواره. گاهی شما اینجا میخونید، لازم نیست. من به دوستان گفتم این قصیده های مشکل چرا؟ قصیده غزل های مشکل چرا؟ خب ساده بخوانید. اینقدر غزل های شیرین و ساده داریم، چرا مشکل میخوانید؟ خب این نثر مصنوع، بعضی ها نثر مصنوع مسجع، هم مصنوع است یعنی متکلف است، یعنی خیلی دشوار است، مسجع هم هست، مثل تاریخ وثاق، مثل دره نادره. اینها خیلی سختن، یعنی شما متوجه نمیشوید، ما هم متوجه نمیشویم. اونها کهنه است، اولد است، قدیمی هست، آیه، حدیث، کلمه های مشکل، مسجع. بنابراین توجه کنید، ببینید لغات و ترکیبات و مثل ها، روایات، آیات، اصطلاحات و همه اینا و تعبیرات زیاد به کار رفته. خیلی دشواره برای شما. من میگم بشناسید، فقط بشناسید، ببینید، اما لازم نیست بخوانید. خیلی دشوار است، مشکله. چرا؟ شما نص ساده بخوانید، یاد بگیرید و از این یک مقدار باید دقت کنید. ببینید حالا چی هست؟ میخوایم بگید در متن مصنوع. ببینید انواع صنایع لفظی. صنایع لفظی مثل جناس، تشبیه، استعاره میاد معنوی، مثل استعاره که میگیم معنوی، ادنا، سج، جناس، تضاد، تشبیه، کنایات، استعارات، همه اینها داخلش هست. کتاب دره نادره از میرزا مهدی خان استرابادی
کوچیکه، حدود 30-40 صفحه است. ولی استاد مرحوم دکتر شهیدی، شما میشناسید، استاد بزرگ، رئیس لغتنامه دهخدا، خیلی بزرگ، ایشان شرح کرده حدود 600 صفحه، 600 پیج. اصلش چقدر؟ 30-40 صفحه. ولی هی تشبیه مثلا 3 صفحه گفته لشکر نادر به هرات رسید. خیلی دشوار و مشکله. خب ببینید تقابل، تضاد، تلمیح، استعاره، همه اینها وجود داره و خیلی مشکله. حالا اینجا یادداشت میکنید ویژگی های نثر متکلف یا مصنوع. ببینید متکلف، مصنوع، پیچیده، سه. یا بگید نثر متکلف یا نثر پیچیده یا نثر مصنوع. ببین نثر مصنوع، فنی، متکلف و پیچیده. اینا یک. الف، زیاده روی در استفاده از سجهای متوالی. حالا انشاءالله نمانه‌شو میخونیم اگر این به ما اجازه بده. زیاده روی در استفاده از سجهای متوالی. مرتب سرج است، ترکیب است، اصطلاحات دشوار است. سرشار یعنی فول از تکلف و صنایع لفظی و معنایی. در نثر مصنوع این مهم است، توجه بیشتر به لفظ شده، فقط لفظ سخن، کلمه ها، الفاظ، لغات، ترکیبات، استعارات. و این 3 مورد در نثر مصنوع خیلی زیاده و اون رو دشوار کرده و توصیه میکنم خیلی شما نثر مصنوع نخوانید. بهترین برای شما نثر مرسل، ساده، این بهتره. متاسفانه من دیدم چه در هند، چه در بنگلادش، چه پاکستان، گاهی میان و این نثرها و شعرهای مشکل، difficult میارن، مشکل دانشجو متوجه نمیشه و استاد هم عبور میکنه، میگه اوکی گو، enough not enough I know. یادتون میاد من دیروز گفتم ترجمه کنم، حالا کاش امروز هم گاهی ترجمه میکردید، اشکال نداره، چون دوستان من متوجه نمیشوند و این خیلی خسته میشوند. اگر if somebody cannot understand what I tell، خیلی مشکله، یه پرابلمه، خسته میشه، تایر، او فینیش، اینا گو. اما وقتی ترجمه میکنه میبینه بابا اچاهه خوب میگه. حالا ببین یه کلمه فهمیدن خوشحال شدن. اینه که لطفاً اگر بیایید بعضی جمله ها توضیح بدید ممنون میشم، کمک ما میکنید. آره شما برادروانی سال خوبه، گاهی کمک میکنید به ما، چه اشکال داره؟ هدف این کلاس چیه؟ مای گل، هدف ما همونجا بگید. بلندگو میخواید؟ صدا میرم دیگه نیست فکر میکنم. ببینید هدف ما فهمیدن است. من ممکنه 4 ساعت حرف بزنم، ممکنه من 4 ساعت حرف بزنم ولی کسی نفهمد، ولی ممکنه 10 دقیقه بفهمن، همان بهتر است. بنابراین شما بگید نثر متکلف فنی لازم نیست بخوانند، مسجع کم، ولی نثر مرسل بخوانند، این بهتر است. بفرمایید بهشون بگید. जो आसान इबारत है उसको पढ़ें और उसको समझें, तो तभी तो उसका बेनिफिट है। आप मुश्किल पढ़ेंगे तो जिसकी आपको समझ ही ना आई, वो पढ़ तो लेंगे लेकिन समझ नहीं पाएंगे तो उसका कोई फायदा नहीं है। بله خیلی ممنون. ببینید در این حالا چرا دشوار استفاده از سج و به کار بردن شواهد و عربی و فارسی و آیات و احادیث و اصطلاحات علمی و لغات مهجور قدیمی دور افتاده، استعاره ها و تشبیهات، کلام خودش رو خیلی سخت میکنه و او میخواهد پیش پادشاه قوی باشد،
میخواهد به پادشاه بگوید من قوی هستم، کار به خواننده ندارد. این رو بگید. او میخواد برای پادشاه میگه من، ولی کار به خواننده ندارد. खुशनुदी हासिल करने के लिए या बादशाहों की नज़र में अपने आप को बुलंद मर्तबा गर्दानने के लिए वो ये न सिर्फ मसनूइयत मतलब मुश्किल लफाजी करते थे जिसमें तशबीहात, इस्तेरात और ये चीज़ें इस्तेमाल करते थे। उससे बादशाह तो खुश हो जाते थे, लेकिन जो उनकी इबारत और उनकी तहरीरों को वो मकबूलियत नहीं मिलती थी। उसकी वजह यही थी कि लोगों को समझ ही नहीं आती थी। तो इसलिए चाहिए कि आसान इबारत का इस्तेमाल किया जाए। लिखते हैं कि जो मुश्किल होती है और लोगों का मकसद यही होता है कि हम बुलंद मर्तबा हासिल करें, लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि पढ़ने वालों को समझ ही नहीं आती। तो जब समझ ही नहीं आएगी तो उनको वो मकबूलियत नहीं मिल पाती। مثلا من دیدم در مجمع البحرین امیر خسرو بود، ولی دانشجو اصلا نمیفهمید، ولی استاد میخواد و میرفت. اینم خیلی جاهایی یعنی نمیفهمیدن و میرفتن. जिक्र किया अमीर खुसरो की, जबकि वो तो दारा शिकू की है। तो बहरहाल जो भी है, तो वहाँ पे वो पढ़ाई जा रही थी। तो वहाँ जिस मतलब जो उसकी पेचीदगी थी, वो पढ़ाई जा रही है, ना तो उस्तादों को समझ आ रही है ना शागिर्दों को। तो ऐसी तदरीस का कोई फ़ायदा नहीं कि ना तो बच्चे समझ पाएँ और ना ही उस्ताद को। البته میخواندن، شرحش و متوجه میشدن، ولی لازم نیست، باید به سادگی بخونیم. خب میرم جلو. ببینید این کتاب هایی که اینجا آوردیم، نسل مصنوع مقامات حمیدی، این مال قاضی حمیدالدین سده ششم. این فقط در دوره دکتری میخوانیم و خیلی هم ترم، در یک ترم ممکنه 5 صفحه بخوانیم، بیشتر نمیشه بخوانیم، خیلی دشواره. برای شبه قاره اصلا مناسب نیست. مقامات حمیدی. این مرزبان نامه ارشد اول به زبان تبری بود، بعد ترجمه کرد، همزمان دو تا، یکی محمد ابن قاضی ملتیوی ارشد اونو ترجمه کرد، یکی همین سعدالدین براوینی که ایشان به نام مرزبان نامه ترجمه کرد. خیلی دشواره، اصلا نمیشه خوان و برای خود ایرانی ها حتما باید شرح داده بشود تا بفهمند. پس این کلمه رو بگید ببینید. خود مثلا مرزبان نامه برای ایرانی ها هم حتما باید در شرح باشد، در فوق لیسانس میخوانیم مرزبان نامه. तर्जमा भी इतना सख्त है कि जो हम लोग हैं मतलब गैर ईरानी, हमें समझना तो मुश्किल की बात है, ईरानियों को भी समझने में मुश्किल होती है. یا کتاب وصاف الحسره کتاب کوچکی است، بسیار دشوار است. فقط در دوره دکتری ما خواندیم شاید 10 صفحه، بیشتر نمیشود. یعنی این خط دشواره، کلمه ها نمیفهمی، شاید 2 خط، 1 صفحه 2 صفحه باید شرح داده بشه. بنابراین این هم مشکله. وصاف الحسره شرف الدین عبدالله شیرازی خیلی دشواره. و یا دره نادره که میرزا مهدی خان استرآبادی همراه نادر بود نوشت و اینم خیلی دیگه دشواری اون بیشتره. اینها نمونه های بالا از نثر متکلف و حتی نثر متکلف مسجع هم مسجع هست هم مشکله. و آغازگر این نصرالله منشی بود در کلیله و دمنه. منتها کلیله و دمنه کاملا مشکل نیست، کاملا هم مرسل نیست، بینابین گفتی برای شما. یه کمی مشکله، کمی. و در دوره لیسانس میخوانیم، دوره لیسانس کلیله و دمنه، فوق لیسانس مرزبان نامه، دکتری تاریخ وصاف. یا مثلا جوان گشا دوره فوق لیسانس میخوانیم، این هم خوبه. خب میاسیم نثر شکسته مثل امروز که روزنامه می نویسن، همین گفتگوی محاوره‌ای هست. حالا اینو میخواد توضیح بدید که بفهمن. نثر شکسته با زبان کوچه و محله، همینی که مردم حرف میزنن اونجا می نویسن. خب برایشون این نثر شکسته یا غیر معیار. नस्र शिकस्त जो आम लोगों की ज़बान होती है उसी ज़बान में लिख देना, उसको नस्र शिकस्त कहते हैं. گفتگوی مردم کوچه زبان معیار
زبان معیار شما میخوانی میفهمی، یک فارسی تهرانی میفهمد، یک یزدی میفهمد. این زبان معیار هست. ممکنه تو هندوستان هم یه زبان هندی هست، یکی محلی هست، خیلی شکسته، دست و پا شکسته، ولی اصل زبان هندی باید بماند. اون حاشیه است. بنابراین این توجه باید بکنیم که همیشه بگید زبان معیار بنویسند. بعضی نسخ‌ها مثلا گاهی آل احمد یه وقت نسخ شکسته است، ولی زبان معیار یعنی اوریجینال لنگویج که برایشون بگید که توجه داشته باشن. کتابایی هم که میخونن کتابای خوب بخونن. देखिए हम सब लोग जानते हैं कि वही आम जो ज़बान है उसी को तहरीरी शक्ल दे करके किताब लिख देते हैं, तो वो भी उसका मयार नहीं है किसी किताब लिखने का। और एक ज़बान वो होती है जो अदबी ज़बान कहलाई जाती है। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि अदबी ज़बान में और आसान ज़बान में किताब लिखी जाए। मान लो जैसे इन्होंने एक मिसाल दी कि अगर कोई किताब फ़ारसी में लिखी जाए जो हिंदुस्तान में लिखी हो, लेकिन कोई ईरानी उसको पढ़े तो वो भी आसानी से पढ़ ले, और अगर कोई किताब ईरान में लिखी जाए तो उसे हिंदुस्तानी पढ़े तो उसकी समझ में भी आ जाए। इसलिए किताब लिखते वक्त ये कोशिश करनी चाहिए कि उसके मयार का ख्याल रखा जाए। ما ادبیاتی هستیم. 1000 سال نسل ما را نگه داشتن و نگذاشتن خراب بشود. این نکته ایست. چه هندی چه فارسی. ما پاسدار زبان اصیل هستیم. البته شما به عنوان یه زبان میخوانید، ولی به زبان مادری را باید حفظ کنید. بله. उसको बचा करके रखें। मान लो कि हमारे गली कूचों में या घरों में जो ज़बान बोली जाती है, हम अदब के तालिब इल्म होकर के भी अगर वही बाज़ारी ज़बान का इस्तेमाल करेंगे तो उससे ज़बान की हिफाजत नहीं हो पाएगी, वो दिन ब दिन तनाज़ुली का शिकार होती जाएगी। इसलिए हम जिनका ताल्लुक़ अदब से है हमें चाहिए कि हम ज़बान की मुहाफ़ज़त करें। لطفاً این عبارت هم ترجمه کنید که یک ایران و هند و پاکستان رو به هم وصل می‌کنند و ما تاریخ خود را می‌خوانیم. ये कह रहे हैं कि फ़ारसी पढ़ रहा है, हिंदुस्तानी हो या पाकिस्तानी हो, तो वो फ़ारसी पढ़ रहा है, तो इससे हरगिज़ ये मतलब नहीं लेना चाहिए कि वो बेगाना लोगों की ज़बान पढ़ रहा है या ख़ारजी ज़बान पढ़ रहा है, बल्कि ये वो ज़बान है कि जिसने हिंदुस्तान को, पाकिस्तान को, ईरान को, इन सब मुल्कों को आपस में मिला करके रखा हुआ है। और फिर दूसरी चीज़ ये कि हमारा जो अदबी असासा है या तारीख़ है वो सारी चीज़ें इसी ज़बान में मौजूद है। ये कह रहे हैं कि जब हम लोग हिंदुस्तान की तारीख़ फ़रिश्ता वगैरह ये वो किताबें हैं कि जो फ़ारसी में लिखी गई हैं और हिंदुस्तान में लिखी गई हैं, तो हम इन्हीं माखूज़ से इस्तिफ़ादा करते हैं। کی بود نکته دیگه میخواستم بگم؟ هیچ چیز. این قشنگه. یه خانومی گفت من 3 تا خانم ایرانی یزدی گفت من 3 تا پسر دارم، یکیش خارجه 2 تاش هم هنده. یعنی هند خارج نمیده، هند ایرانه. 3 تا پسر داره، یکیش خارجه یورپ، 2 تاش هند هست. هند یعنی ایران. और उनमें से एक किसी दूसरे मुल्क में बाहर में है और 2 हिंदुस्तान में है। यानी उसका ये मानना था कि हिंदुस्तान बाहर नहीं है बल्कि हिंदुस्तान हमारा ही हिस्सा है। ما اینجا اصلا قیافات ما احساس غربت نمی کنیم. یعنی من وقتی میایم در هندوستان حس نمی کنم. आते हैं तो हमें बेगानगी का एहसास नहीं होता, हमें ऐसा नहीं लगता कि हम दूसरे मुल्क में हैं, हमें अपनायत का एहसास होता है। इसलिए कि हिंदुस्तान और ईरान के बीच जो रवाबत सदियों से चले आ रहे हैं, तो वही चीज़ें जो ईरान में हैं वही हिंदुस्तान में हैं। عذر میخوام اینم پس براشون بگید. به ما گفتن که کلاسمون 2 ساعت باشه. خب میدونم هست، ما کلاس‌های ایران 2 ساعته رو عرض شود 90 دقیقه به جای 120 دقیقه 90 دقیقه هست. حالا ما تا 1:40 دقیقه تمام میکنیم که دیگه 2 ساعت میشه دیگه. یه 40 دقیقه دیگه الان نمیریم استراحت. یه 40 دقیقه میخوانیم و میریم ان شاءالله. چون گفتن تا ساعت 2 باشیم، ما 1:40 دقیقه تمام میکنیم، 20 دقیقه زودتر. इनकी जो क्लास है वो 2 घंटे की थी, ठीक है, मतलब 120 मिनट का। तो ये कह रहे हैं कि अगर 120 मिनट तक ये पढ़ाते रहेंगे तो आप भी थक जाएंगे, इसलिए ये 1:40 पे ही अपनी क्लास ख़त्म करके फिर चले जाएंगे। اشکال نداره، میگیم میخندیم، شاد باشیم، طنز میگیم. اگر شما فارسی خوب میفهمیدید من مرتب برای شما شعر میخواندم، قصه میگفتم و خوب بود، ولی چیکار کنم؟